اکبر الله اکبر. عده‌ای بر اون توهم بودن که قرآن کریم معاذالله سحر است یا شعر است یا کهانت است یا فریه و مانند آن. ذات اقدس اله بعد از اون همه معارف سوگند یاد میکند که این هیچ کدام از اونها نیست، این قرآن کریم است. وقتی فرمود به انه لقسم لو تعلمون عظیم، دارد این کتاب الهی را معرفی میکند. انه لقرآن کریم، یعنی ما هو به سحر و ما هو به شعر و ما هو به کهانه و ما هو به فریه، بل انه لقرآن کریم. مطلب دیگر آن است که اگر فرمود ان اکرمکم عند الله اتقاکم، محور کرامت را هم قرآن قرار داد. پس کسی که تالی قرآن است، عالم به قرآن است، عامل به قرآن است، حافظ قرآن است، در مسیر تقوا قرار گرفته. هر کس در این امور پیشروتر باشد اکرم خواهد بود، زیرا محور کرامت شده قرآن. پس کسی که قرآنی بیندیشد و عمل کند می شود کریم و اگر بهتر باشد می شود اکرم. و چون قرآن عدل اثرت است و اثرت عدل قرآن است، هر جا سخن از وصف قرآن کریم است وصف اثرت خواهد بود و هر جا وصف اثرت است وصف قرآن کریم هم خواهد بود. لذا در همین بخش اینها را با هم هماهنگ کرده است که فرمود لا یمسه الا المطهرون، و مطهرون را هم در سوره مبارکه احزاب معرفی کرد که اهل بیتند. انما یرید الله لیذهب عنکم الرجس اهل البیت و یطهرکم تطهیرا. البته شاگردان اهل بیت به برکت اهل بیت از معارف قرآن کریم این امور را فرا میگیرند و عمل میکنند و به دیگران منتقل میکنند. پس انه لقرآن کریم، یعنی ما هو به سحر ولا به شعر ولا به کهانه ولا به فریه و مانند آن. مطلب دیگری است که وقتی ذات اقدس اله این کتاب را به کرامت معرفی کرد، چه اینکه فرمود این کتاب عزیز است، این کتاب حکیم است. در سوره مبارکه یاسین فرمود یاسین و القرآن الحکیم، قرآن را به حکمت معرفی کرده است. اولین آیه سوره مبارکه یاسین این است که یاسین و القرآن الحکیم. خب اگر این کتاب حکیم است که هست، اگر این کتاب کریم است که هست، سفره حکمت و کرامت پهن کرده است. هیچ کس ممکن نیست وارد این سفره بشود و ناامید برگردد. چون کریم است هیچ کس را رد نمی کند، چون حکیم است معارف را به اونها عطا می کند. حکمت هم به من یؤتی الحکمه فقد اوتی خیرا کثیرا. خیلی از چیزها را ذات اقدس اله به عنوان حکمت معرفی کرده است. پس چون حکیم است غذاهای این سفره حکمت است، چه حکمت نظری چه حکمت عملی. چون کریم است کسی رو محروم نمی کند. یک کسی فقیه هست، فقیهانه کنار این سفره می رود، فقه یاد می گیرد. یک کسی متخلق است، علم اخلاق می خواهد، از این قرآن یاد می گیرد. یک کسی علم حقوق می خواهد، از این قرآن یاد می گیرد. یک کسی علم حکمت می خواهد، از این قرآن یاد می گیرد. پس خود این کتاب حکیم است، یعنی سفره او این معارف را به همراه دارد. یک، خود این سفره کریمانه است، هیچ کس را ناامید نمی کند. در این بخش مقداری از همون عظمت قرآن را بیان میکنن. این قرآن مادامی که
در نزد ذات اقدس اله است علی حکیم است. وقتی به صورت قول در آسمان ها در آمده است، به صورت قول رسول کریم در می آید که جبرئیل سلام الله علیه است، که مطاع فرشته هاست، مطاع سمع امین. این رسول امین است، مطاع است، فرشته های آسمان از او اطاعت می کنند. وقتی تنزل کرد نزل به روح الامین علی قلبک لتکون من المرسلین و منذرین، از اون به بعد بخواهد از قلب مطهر پیغمبر صلی الله علیه وسلم به لبان مطهر اون حضرت برسد که به ما ینطق عن الهوی ان هو الا وحی یوحی، میشه قول رسول کریم بشری. پس در مصدر اولی علی حکیم است که در آغاز سوره مبارکه زخرف گذشت فرمود انا جعلناه قرآنا عربیا لعلکم تعقلون و انه فی ام الکتاب لدینا لعلی حکیم. وقتی از علی حکیم تنزل کرد به صورت قول در آمد و جبرئیل سلام الله علیه اون را تلقی کرد و بخواهد در بین فرشته ها مطرح کند، میشه از سخنگوی خدا در آسمان ها، میشه لقول رسول کریم مطاع سمع امین که در سوره تکویر است. وقتی نزل به روح الامین علی قلبک لتکون من المنذرین، اون وقت خود رسول خدا از قلب مطهرش به لبان مطهرش میرسد، میشد سخنگوی خدا در زمین. اونگاه میفرماید که و ما هو به شاعر ولا به ساحر ولا به کاهن انه لقول رسول کریم. بنابراین اون چه که در سوره باره تکویر آمده است با اون چه که در سوره حاقه آمده است، اینا مرزاشون کاملا از هم جداست. در سوره تکویر آیه 19 این است انه لقول رسول کریم ذی قوة عند ذی العرش مکین مطاع سمع امین. این مال سخنگو بودن جبرئیل در آسمان هاست. و اون چه که در سوره مبارکه حاقه آمده است، البته در موارد دیگر قول کریم به ذات مقدس پیغمبر صلی الله علیه وسلم نسبت داده شد. در سوره مبارکه حاقه آیه 40 این است انه لقول رسول کریم و ما هو بقول شاعر قلیلا ما تؤمنون ولا بقول کاهن قلیلا ما تذکرون تنزیل من رب العالمین ولو تقول علینا بعض الاقاویل. این میشه سخنگوی خدا در زمین. در این بخش فرمود اگر معاذالله رسول خدا مقداری کم یا زیاد کند لأخذنا منه بالیمین. و این که متنبیانی در عالم بودند و ذات اقدس اله این تهدید را در بار نکرده است، برای اینکه اونا سکه قبولی نداشته و ندارن، البته باطلن و خداوند اونها سر جا خودشون خواهد نشون. چه اینکه در سوره مبارکه نمل و موارد در سوره مبارکه انبیا فهم اینها رو سر جاشون می نشونیم. آیه 18 سوره مبارکه انبیا این است که بل نقذف بالحق علی الباطل فیدمغه فاذا هو زاهق. گفته های راستین را که انبیا علیهم السلام آوردن، بافتنی های دروغین را که متنبیا داشتن، این حق اون باطل را مغزکوب می کند، دماغش و مغزش رو در می آورد. بل